تمامی شب در همین جا بودی آقای خیریدی؟ وقتی که دل پسرم در اینجاست من به کجا روم؟ دل پسرم را گرفتم، اکنون چیکار کنم؟ دل پسرت را تو نگرفته ای آقای خیریدی؟ خودش داد. نبین، دلم همیشه با شماست. دلم همیشه با شماست. دلم همیشه با شماست میگوید. بیاد آقای خیریدی، به خانه رویم. خیزه. چرا اجازه دادی؟ میخواستی اجازه دهم که از خانه همون 2 جنازه براید آقای خیریدی. آقای خیریدی، تو باید مثل کوه، مثل سنگ شوی. تو مثل کوه و سنگ باشی تا ما به تو تکیه کنیم. خیزد، خیزد آقای خیریدی، خیزد. از این زیادی شرمون رو زیاد نکنی. رفتی. کاش پیش از اومدن فریده او رو برارند. او در کجاست؟ او رو به مغازه فرستادم تا اومدنش به دیگر حجره میگذرانند. اقلا دلمون پر می شود که فریده نمی بیند. بله البته این بهتر است. دکتر فرهاد ارکان شما رو تجیلاً به شعبه احیا جغ میزنند. دکتر فرهاد ارکان شما رو تجیلاً به شعبه احیا جغ میزنند. چی شد آقای دکتر؟ آقای دکتر، آقای دکتر نبضشان گم شد. چی شد؟ ایهان خانم، ایهان خانم التماس ایهان برای چشمانت رو کشو. التجا میکنم. چی شد دکتر؟ همشیره خانم رو ببرون برارید. ایهان ایهان التجا میکنم نمی. ایهان فهمیدم آرام میشوم. در همینجا خاموشانه انتظار است. التماس خلال نرسونید. آرام شوید. شد تمام فهمیدم. چی واقعش؟ فریده با شرف یکون گپ شد؟ با شرف چیزی نشده است. فریده هیچ چیز نشده است. آرام شو فریده. راستش شد آرام شو فریده. فریده خدا شفا دهد. بیمارتان وزن اساسی را پس سر کرد. این چی معنی دارد؟ او در اینجا میماند؟ خیر جناب، احوالشون معلوم است. باز نجات یافته؟ باز راهش را یافت. ببینید حجتهایشون در اینجاست. همه‌اش را دیده برآمدیم. پیشتر هم برای مدت دراز در بیمارخانه خواب بودنشان توبت جدی گذراندند. احوال حاضرشان میتواند از تاثیر همان بیماریشان باشد. در چنین احوال باید اول توبت گیرند.
ҳамчун духтур назари ман ҳам ҳамин аст, аммо мувофиқи фармони додситон амал мекунем. ҳаминтавр гӯед? ман метавонам ҳоло ӯро бибинам? агар баёнот гирифтанӣ бошед наметавонед, чунки ба ӯ сӯзандорӣ гузарондем. хоб аст. ҳеҷ гап не, ман интизор мешавам. шумо чӣ кор мекунед? من نفس کشیدن نمیتونم. من نفس گیر میشم در اینجا. التماس خانم پینور التماس آرام شوید. من باید روم. آخر نفس کشیدن نمیتونم. سر دهید مرا. سر دهید. به من گوش کن. دیگران را فریب کرده میتوانی، اما من را نمیتوانی. فهمو؟ جناب شما چیکار میکنید؟ التماس رو سر دهید. داروی او همین است. انا بینید چه آرام شد. بینید؟ زود برایید از اینجا. مایدش گذر. دیگر به اینجا نآیید. میآیم. اما این دفعه برای دستگیر کردنش میآیم. با شرف چیزی شده است. فریده این فکر از کجا به سری تو اومد؟ آروم شو. چی شد؟ خانم یک طرف. یک گل چیزی آخر چی شد؟ بابا چی شد؟ فریده شرف هیچ چیز نشده است. آروم شو. نه شرف چیزی نشده است. آروم شو فریده. با شوهرم چی شد؟ گوید آخر چی شد؟ خونروی بیمار سر شد. او رو مانع کرده نمیتوانم. همسرتون رو برای جراحی میبریم. چه خیل زندند. اینها 9 جان دارند مگر؟ اکر رفته با چشمان خودم دیدم. احوالش را وزین است، اما آن ایهانش باشد. امروز از شعبه احیا میبراید. سوختم. اکا باید زودتر ایان کار کنیم. آن زن قریب بود که پلیس را جیغ زند. با یک عذاب گریخته. نوبت او هم میرسد، اما حالا نمیتوانم. این ادوکات کجا شد؟ باید ساعت 10 می آمد. بیهوده انتظار نشو، اون نمی آید. مایلش اکا. دعو شو از اینجا. وقتی با تو مشغول شدن ندارم. به این هم برای نشستن آمدم. میخوام انا این را دهم. این چیست؟ این قرار است. از بالای دعوا کردم. یعنی تو بر اومدنی خلاصش از امام یک تنگه هم گرفته نمیتوانی. همه آن مال ها از منند. یکون ذرهشون نمیدیم. همشون را میفروشم. همین که دعوا حل شد همش آشکار میشود. تو هم به جای سزاوارت میروی. یعنی به نزد پینار. تو را میکشم. میفهمی؟ سرده. میدانم میکشی. اما من حاضر از نزد تیمور برآمدم. شما چی کار کردید؟ شرف رو باز به جراحی در آوردند شیل. احوالش خیلی وزنین است. دکتر گفت که هر لحظه میتوانیم از دست دهیم او رو. تو چی کار کردی؟ تیمور چی حال داره؟ گفتم وقتی شونی دیوانه شد باز تهدید کردن رو سر کرد. با فکرم دیوانه شده، اما این با عوضی کارهایش هیچ است.
خیر حاضر آقای سلیم زنگ زد من نزدش میروم من به تو زنگ میزنم مایلش акаи шарафро боз ба ҷарроҳӣ дароварданд خودرویش زیاد شد حاضر ینگه هم زنگ زد من به بیمارخانه میروم фаҳмидам сардорам шумо кори тимур ва пинуро дидед ҳоло ҳам барои аз ҳабсхона наҷот ёфтан кӯшиш мекунанд من بازی آنها را ویران میکنم تو عملیات را شروع کن هر دوشان را در بالای جنایت دستگیر میکنیم لیکن به آقای کمال گوی که بازی را فاش نکند باید تیمور باور کند که او در حالتی وزنی افتاده است و اگر نه همراه گریختن را قبول نمیکند майли сардорам хавотир нашавӣ ҳозир меоям سلام салом ман ҳозир бо комиссар амир суҳбат кардам амалиётро шурӯъ мекунем خدا بخیرش گرداند гӯш кунед оғои камол ба шумо кори вазнин медиҳем бояд тимурро барои якҷоя гурехтан розӣ кунед бояд фикр кунад ки дар хатар аст مایلش خواطر نشوید хуб رفتیم аз куҷо ҷамъ карданатон кори ман нест хонум магар пул аз ман нест ҳар вақте мехоҳам мегирам барои ҳамин дар 1 соат омода кунед меоям чӣ кор кардед чӣ тавр ба роҳ мебароям аз ҳама роҳи бехатараш роҳи баҳрӣ аст аммо ҳоло киштӣ наёфтаем мехоҳед то ёфтанатон маро дастгир кунанд а ин бего омода кунед меравам майлаш ака وظیفه خانگیت رو کردی؟ البته کردم کتابت رو خوندی؟ من هم وظیفه خانگیم رو کردم لبی پسرم مگر باری هم نمیپرسید که در خانه چی گپ است آخر ها؟ پدرت همش رو فهمید با دل یشر زندگی کردنش را میداند کی خبر داده است؟ کودک‌ها خبر دادند آخر از پیش خودشان کار کردند تو به من گویی که چی کار کنیم حالا پدرم چی حال دارد؟ چی حال میداشت در حجرهش خودش را محکم کرده است نمیبراید اکنون من چیکار میکنم میگوید تمام شب در گوریستان بوده است بعد به خاطرم آمد و رفته او را آوردم این طور چگونه زندگی میکنم میگوید دیگر چیزی نمیگوید مادر پدرم را گرفته به بیمارخانه بیاید میلش امیر گفت گویید برای چی به بیمارخانه پسرم مادر شما گرفته بیارید پدرم باید یک چیز را ببینند پسرم یگان واقعا نشده است آخر مادر جان دیگر یگان چیز نپرسید او را گرفته بیارید تمام بیمارخانه مرکزی من در نزد در انتظار میشوم مایده شد من چقدر خطایی کلان کردم باید از اول به شرف باور میکردم نباید از او جدا میشدم او رو تنها نمیگذاشتم آخر تو نمیدونستی فریده باید میدونستم باید من از پینار فرق میکردم نباید اجازت میدادم که غضبم پیش چشم عقلم رو کور کند بر قصد پینار باید با شوهرم میموندم хунравиашро манъ кардем аммо аҳволаш вазнин аст ба наздиконаш хабар диҳед биёянд شوهرم میمیرد شوهری من میمیرد فریده فریده نباید میرد ما کори аз дастамон омодаро кардем التماس به من کمک فریده جانم شد من نباید میرد جانم شد نباید میرد فریده آروم باش آروم شو فریده گریه نکن پسرم چرا ما رو به اینجا آوردی در اینجا چیکار میکنی پدرم برای چی زندگی میکنم گفتم
حاضر میفهمید. نه من با اونجا نمیروم. موقع خریدیم تو هم نرو. شرف با شرف یگان گپ شده است. ما این را گرو با بچه ها تقسیم کن تا برگشتن من این برای شما کافی است. تو عقلی در رو گفتن نداری؟ با کجا در آمدن تو رو نمیدانی؟ سوختیم تو مگر خبر نداری؟ گذار چی واقعه چی گپ؟ ایهان چشمانش رخ شده است. با من چی؟ چرا با من میگویی؟ حالا وقتی بازی نیست. پینار از حبسخانه رها یافته است. چی طور؟ معلوم می شود حجت داشته است. او را به بیمارخانه بردند. او را دستگیر کردند؟ تبابتش میکنند. از همه بدترش میدونی چیست؟ چی بوده است؟ به جای او هر دویمان را حبس میکنند. ایهان نامی تو را داده از جانان را هم دستگیر کردند. پلیس حالا در همه جا ما را میکوبد. میگریزیم حتی من هم گریزه میشوم. خیر دوستم، با کجا میروی؟ برای حیات آیندت موفقیت خوانم. ایستا با کجا میروی؟ مرا کشتی انتظارت باید روم. حاضر پلیس ها میرسند. مرا هم بر، من هم میروم. تو هم؟ بله. اما وقتی که رسیدیم هر کس با روی خود میرود. رفتیم. خوب، لیکن من برای یک نفر بخیر چه فرق دارد؟ یک یا دو؟ او بسیار تا پول کار میکند، باید قبول کند. نه دوستم، نه، تو مشکلیت رو خودت حل کن. ایستا، بیا یک جا رویم، او را راضی میکنم. میلش، اما گوش کن، اگر کشتیبان راضی نشود من تنها میروم. تمام. من همش رو حل میکنم، خواطر نشو. باید از درون یک دو چیزم رو گیرم. زود میآیم. به راه برآمدند. کشتیبان، ما تو رو تعقیب میکنیم. وقتی به بحر برآمدی سیرن را گریان میکنیم. تو با آنها گوی که پلیس بحری است. با این بهانه هر دویشان رو به کایوت درار. فهمو؟ میلش. او دو نفر رو، دو انسانی بیگناه رو به دم مرگ آورده است. خطاگی شما میتواند نقشه رو برباد دهد. میفهمید؟ التماس با دقت باشید. خوب شد از خانم. میلش، خواطر نشوید. دوامش رو خودت میدونی. میدونم. میگویم که باید برگردیم. بعد آنها رو به خانه میبرم.
آنجا تیمور رو من پیشواز میگیرم. کنی بینم همه این به او پسند میآید. چرا ما روزی خوش رو نمیبینیم؟ باز یک پسر دیگرم رو به خاک می سپرم. خدایا دیگران عذاب رو به ما نشانه ده. اگر با نوبت می بود در اول من می ایستادم. من در اینجا چیکار میکنم نباید؟ دعا کنیم تا خدا او را به ما برگردانه. دیگر به ما درد و غم ندهد. پدر دخترم، مجبور بودم ینگه. آخر باز چقدر پنهان میکنیم؟ درست. این بهتر است. یوسین و امینه رو هم آوردن لازم. کودک در اینجا چیکار میکنند؟ چرا آنها رو به اینجا میاری؟ گویا شرف مرده باشد. البته تو برای دست کشیدن عادت کرده ای. از پسرم دست کشیده او را تنها گذاشتی. چندین ما ترکش کردی. بس است. دیگر گپ نزن. نتیجه تشخیص بیمار را به دادستان فرست. خوب شده است آقای دکتر. با من چی می شود؟ من سخت می ترسم. امشب هم در همین جا میمونید. پگاه چی؟ به نزد دادستان میروید. چون که حاجت دیگر در اینجا ماندنتان نیست. در حساباتم همش را نوشتم. آخر من هیچ چیز را در خاطر ندارم. من از خودم بیگانه شدم. در کجای افتادم نمیفهمم. چی گپ است نمیفهمم. نفس کشیدن نمیتوانم. دلم تنگ میشود. با من کمک کنید. التماس یگان کار کنید. از همش خبر دارم. کارهای ضروری را هم کردیم. احوالتان چنانه که میگویید جدی نیست. خوبش که خودتان را مجبور کنید. همش را به خاطر میآورید. میتوانید بیمار را برید. من باید از اینجا گریزم. گوش میکنم. الو فریده، منم جنون. چی میخواهید؟ چرا زنگ زدید؟ کمی پیشتر از روزنامه خوندم که پینار شرف رو پرونده است. بله، حالا در بیمارخانه ایم. احوالش وزنین. ما همه خواطریم. فریده باور کن خیلی زیق شدم. چرا؟ برای آنکه کارتون را به اتمام رسانیده نتوانستید. فریده دیگر با من زنگ نزنید. به شما چند بار گفتم از شما دیگر هیچ چیز نمیخواهم. زنگ نزنید. جانان است؟ بله. چطور زنگ زد؟ در نظرش یکون کس نیست مگر؟ نه مسافری زیاد خطر زیادتر میاره. تو خوبش برای خودت یگان کشتی دیگر. اگر وقت می داشتم به تو مراجعه نمی کردم. گوش کن، پول کار کردن نمی خواهی؟ کی نمیخواد اکا؟ کی پول کار کردن نمیخواد؟ گیر.
اما با عوض این تو هم باید کار بکنی همینطور نه؟ چی کار میکنی؟ بیا اکا جان این طور نکن آخر نمیبینی احوالمون وزنین است مایل شکر فهمیدم. چی شد؟ جای جانان را فهمیدی؟ نه گویا به دهانشون قل زده باشند. نباشد من چطور میفهمم؟ ها؟ یا اینکه خوب نمیکوبی؟ نمیخواهم در این باره فکر کنم، چون که اگر نیتی بد داشتند رو فهمم زنده نمیمانی گل رو فهما؟ این را گیر. سراغه جانان در اینجاست. کار جانان را تو به آخر میرسانی، بهانه شنیدن نمیخواهم. نام یک تویش اومید شود؟ این طرف باشد دیگرش تیفور، نامی برادری دگانه. اگر دختر شود چی؟ اگر دختر شود نامش رو الیف میمونم. اگر پسر شود؟ اگر پسر شود نامش را صابر و دختر شود هدیه گذار. هدیه یعنی هدیه خداوند است. کسی صبر کند دخترم هدیه اش را میگیرد. با تو چی شد دخترم؟ حرکت کردند. این طرف باشد نام با آنها پسند آمد. به فکری من هم. گلرو کی از خانه غالب برآمد؟ 1 ساعت پیش سر دارم. خوب اینطور باشد حاضر میرسد. برادر چند ساعت پس میرسیم؟ 2 ساعتش رو مان اصلا فکر صحت سلامت رسیدنمون رو کن. فهمو؟ برادر شنیدم که پلیس بحری اینجا را زود نظارت میکندن. همین خیلی است. اگه باز به دست نفتیم همش حل شده است. یک نقشه نمیشود انشالله.
شرف مگر همینطور باید میشد. همینطور با تو ویدا میکنم. باید من در اینجا خواب میکردم. تو در بالای سری من انتظار میشدی پسرم. با تو ضررهای زیادی رسانیده، خیلی زیاد. فرزندت رو از دستت گرفتم. حالا باشد خداوند ما رو امتحان میکند. با شما امتحان میکنم. یک یک از دستم میروید. یک یک. مرا ببخش پسرم، ببخش. حقم رو به تو حلال کردم، حلال کردم. جان سر شد. این پالیسی بحری است. شما به درون دروید. من با آنها صحبت کرده جوابشان رو میدیم. فهمو؟ درون رو نمیکنن. همینطور نه؟ من از کجا میدونم برادر؟ اگر ببینن من میسوزم. احوالمان رو بین. برای این از پلیسیات دادیم. چرا انتظار بدیم میمون خانه 5 ستاره دار همینطور که رو آماده کنم یا که روسی را افسوس خوردن را بس کن و دعا کن که به دست نافتیم. من چندین مراتب حبس شدم. اینجا از آنجا 100 مراتب خوبتر است. سوختی آمدن. و شکار برآمدی؟ یک آخر شکار من است. چه شکار؟ شکار من است میگویی، لیکن اسباب و لوازمات را جمع کرده به کجا میروی؟ برای پنهانی شدنمون یکان جای دیگر نیست؟ هست. اگر خواهی به سلام گذاریم. مخی نکن. تو دیوانه شده ای؟ یک جان از کجا؟ یگان دانه ماهی میبینید. اینا چی هستن؟ اکا جان ماهی در کجاست؟ کشتی رو پس گردان، آن رو میبنده. چه خیل بستن اکا برادر این طور نکنید آخر. او چی میگوید؟ پس میگردیم؟ التماس این طور نکنید آخر. از برای خدا این طور نکنید اکا. من چی گناه دارم؟ با تو پیسن آید یا نه آید برادر؟ یا جریمه میسپوری یا کشتی رو میبندیم. کنی برگرد؟ مایلش اکا جان شد. مایلش بر میگردم شد. بیاید میروی. سوخته برمیگردیم. خوب اگر ما برگردیم در کجا میستیم؟
عقب نرسید. دیگر هیچ چیز نمونده است. مجبورم با همین فرایم. برمیگردیم. رفتن. باوری داری؟ تمام رفتم. بیا. این چطور میشه داخل؟ به این هم با گرختن میخواستیم. اکنون با کجا میرویم؟ اکما رو ببخش. به همش من گناهکارم. اما همش رو خوب میکنم. شما امشب مهمون من میشه. با من میرویم. یک دوست دارم. پگاه شما رو با او میفرستم. بله. کشتیبان پگاه این خیلی مشکلی نمیشود ها؟ خاطر نشوید اکا جان. من حل میکنم. مایلش که مجبوریم آخر. به این هم تا صبح وقت زیادی نمانده است. یکان رای دیگر نداریم. خدا حل. زهر زقوم نوشید. من آمدم پسرم. یشار هم در اینجاست. آمدیم تا با تو گوییم که ما را ترک نکن. طاقت کن پسرم. تو با حسانی نباید تندی شرف. کمی دیگر طاقت کن. تو از همه پسری یک روان بودی. همین دور باش. یک روی کن پسرم. برای ما نه، برای فرزندانت. بدنم میخیل. انا به این جوه نظر کن. این جوه برای ساختن خونه و بسیار برای من نشد این جوه تماما دیگر خیل ساخت. ای در اونجا یک تماماندی تو چی نقشه داری؟ خاطر خواهرم این کار را بکنم.
دیدی سرایا جان؟ تصادف را دیدی؟ اپای گلرویت هم در همین جاست. اپا ایش موید جواب نمیدهند. چرا جواب نمیدهند؟ در کجا باشند؟ تلفن آقای کمال هم خاموش است. با فکرم چی ناخوشی شده است. پدرم دیروز خوب نبودند. یه شیل با پدرم چی واقع شده است. بسیار زیغ نشو فریده. اگر یگان چیز میشد به تو خبر میدادند. خبر نمیدهند. زیغ میشوم گفته خبر نمیدهند. تو با ماشینی؟ بله اما التماس بیا رویم. یک بار پدرم رو بینم. بسیار نمیستیم. الان این خانه فقیرانه ای من است. بله در حقیقت فقیرانه بوده است. سلام. اینها کیستند؟ باز مهمونی نو؟ بیا خانم گپی بیهوده را بس کنو به ما راه دی. مرحمت گذارید. مرحمت. شرم نکنید گذارید. در اینجا میستیم؟ نه، در نزدیک یک قصری است. کمی دیرتر به اونجا میرسیم. اکنون مرا ببخشید. خانه همون اونقدر زیبا نیست، اما هیچ نباشد برای 1-2 ساعت استراحت کردنتان میشه. تشکر. مایلش کنی بیا استراحت کنیم. در این حجره مهمان داریم. شما با اینجا گذارید. مایلش گذارید. گذار. تو یک چای دم کن. کمی درون همون گرم شود. می نوشیم البته. زحمت نکشید. یاری دیه. این چی بود؟ بیبی؟ نه نکشید مرا. یاری دیه. نترسید. در درون یک بیماری داریم. در خوبش گپ میزند. کنی تو یک رفته بین. خواطر نشوید. یک بیمار داریم. چی کار کنیم؟ نمیدونیم. هیچ گپ نه. خدا شفا دهد. خدا عقلش رو برگرداند. ما چه بیماری ها را که ندیده ایم. من چی شد؟ خاطر نشم. وقتی آوازم را شونید چی کار کرد؟ رنگرویش پرید. خوب شد. انا همین خیلی تلخ کف شود. فریده با کجا گم شد؟ در همین جاست. حاضر می آید. در اینجا یک زن بود. او رو ندیدید؟ او همراه خانم فریده بود. او رو ندیدید؟ نمیدونم. ما هم فریده رو میکوبیم. شما چند روز باز در نزدی در میستید. میگویند که بیمار دیوانه است. باز قاطی بله. هم بوده است. راست است؟ بله. خدا برای کارتان رو دهد. تشکر. نزدیکانی Ayhan Yılmaz. تعجیلاً به شعبه احیا فریده بیا زودتر رویم. نزدیکانی Ayhan Yılmaz. صبر کن یه شیل صبر کن. لطفاً. نزدیکانی Ayhan Yılmaz. تعجیلاً به شعبه احیا بیایید.
فریدا در کجا بودی؟ پدر خانم شما چی کار میکنید؟ این طور به نزد بیمار در آمده نمیتوانید. پدری من است. فریدا پدر جان فریدا در همین جایم همین جایم. من برای حجت ها اومدم. از همشیره پرس. تشکر. خانم همشیره امین رو بینید. ایستا. یک دو ساعت خواب رفته استراحت کنید. من آمده شما را بدارم. تشکر. تشکر با شما. کنی خواب را بخیر. چرا ایستاده ای؟ من خیلی خواطر شدم. به این نفر باور ندارم. تو را با زوری آمدم. خودت دست پشتم آمدی. یاری دیهد یاری دیهد مرا میکشن. در اینجا چی گپ است؟ یاری دیهد آخر. صدا چی گپ است؟ آخر نشونیدی بیمار داریم گفتن کردی زود خواب را. آخر این خیلی بیمار می شود؟ چی شد؟ ترسیدی ها؟ احمقی نکن. ناراحت شدم مگر این خیلی بیمار می شود؟ کنی زود خواب کن. یاری دیهد آخر. شما خواطر نشوید. همه‌شان جزایشان رو میگیرند. خواطر نشوید. فریدا گپ زنید. میدانی اکنون چی فکر دارم؟ اصلا من همه اینها را سزاوار شدم. جزای کارهایم را کشیدم. پدر چرا این طور میگویید؟ بیهوده اشکی چشمانت را نریزان. وقتی که تو غمگین شوی من آب میشوم، چون که به این مهر سزاوار نیستم. من به تو پدری نکردم. اکنون مرا در همین جا گذار راو. دیگر برایم نگاه نکن. پدر جان التماس این طور نگویید. مرا زیر نکنید. آخرین جدایی را ما انتخاب نکردیم. من انتخاب کردم دخترم. دیده و دانسته انتخاب کردم. اکنون از تو عذر میپرسم. چرا این طور میگویید؟ با آخری راه رسیدم. نمیخوام که تو مرا پیل نکرده بمیرم. برای همین
اعتراف نکنم حقیقت را به تو میگویم. کدام حقیقت رو؟ من تو را کار کردم فریده. ندانستم که تو را به جانان میدهند. یکی از نفرانی که به مادرت دروغ گفته بودم منم. برای چی این کارو کردید؟ برای تو. برای پول. کمال کمال در این خانه چیزی می شود. کمال پینار نکن، مرا نکش. کمال او پینار میگوید، میفهمی؟ او چیزی میگوید. گنی زود خواب تو هم چونیدی؟ التجا میکنم. اوه با تو میگویم کمال، با تو میگویم کنی زودتر خیز. کمال پینار نکن. آن زن نامی پینار را گرفت، نمیشنوی؟ تیمور خوب کن، بین ساعت چند است. شرف خانم همشیره نظارت شرف کنید. خوب شد از دکتر. شرف Unutmaya çok çalıştım. Sensizliğe alışırken kader gibi aklımdasın. Aşk ölür mü kalp yaşarken. Unutmaya çok çalıştım. Sensizliğe alışırken